درود به شما زبان آموزان گرامی. امین بنی جمالی هستم و امروز میخوایم با همدیگه جلسه اول از دوره مقدماتی یعنی دوره 1 ستاره رو با همدیگه شروع کنیم. دوره مقدماتی هست ولی تصور میکنم همه شماهایی که دارید این فیلم رو میبینید بالاخره چند واحدی زبان انگلیسی توی مدرسه یا دانشگاه گذرونده باشید. به پروسه این کلاس ها اعتماد کنید. تمام نکات کم کم در قالب متن‌های کوتاه بهتون آموزش داده میشه و جلوتر که میریم اطلاعاتتون کاملتر میشه. توی فیلم معرفی این دوره بهتون گفتم که روند کلاس ها قراره چجوری باشه. خب بریم سراغ درس اول. یه نکته مهم رو یادم رفت بهتون بگم. حتما درس ها رو به صورت تمام صفحه ببینید، چون درسته که یوتیوب رو انتخاب کردید به عنوان منبع آموزشتون و خب خیلی محیط خوبی هم هست، ولی به همون نسبت میتونه راحت حواس شما رو پرت بکنه و فیلم های دیگه بهتون نشون بده. برای همین به صورت فول اسکرین ببینید و اگه با موبایل هستید لطفاً نوتیفیکیشن ها رو هم خاموش کنید. Excuse me, Yes? is this your handbag? Pardon? Is this your handbag? Yes, it is. Thank you very much. اولا که دقت کنید توی کلاس‌های ما توی همه متن‌ها وقتی رنگ جملات عوض میشه یعنی شخص دوم یا سوم این جمله رو گفته. این یک مکالمه هست. اگه بخوام نکاتش رو براتون مشخص کنم اونا رو با هایلایت مشخص میکنم. Excuse me یه روش مؤدبانه است برای اینکه یه نفر رو صدا کنی چون باهاش کار داری. Yes این هم یه جواب کوتاه برای جواب به کسی که صدات میکنه و موقع گفتنش صداتون باید تفاوتش با yes و نوع معمولی رو نشون بده. به تغییر بلندی صداتون موقع حرف زدن میگن intonation. حالا یا rising intonation یعنی بالا بردن صداتون یا falling intonation یعنی پایین آوردن صداتون. مثلا آخر جملات سوالی معمولا صداتون کمی میره بالاتر، یعنی برای کلمه آخرش صداتون بلندتر میشه، برخلاف جملات غیر سوالی که صداتون آخرش میاد یه کمی پایینتر. چون هنوز انواع جملات و جملات سوالی رو بررسی نکردیم این موضوع رو جلوتر بررسیش میکنیم و توی زبان انگلیسی خیلی مهمه که موقع حرف زدن یه کمی صداتون رو بالا و پایین ببرید که صحبت کردنتون جذابتر به نظر برسه. توی متن‌هایی که الان میشنوید توی این درس برای جملات سوالی و غیر سوالی به این موضوع دقت کنید. خب جمله بعدی. توی زبان انگلیسی چجوری سوال میپرسیم؟ یه سری سوالا هستن جوابشون آره یا نه هست. بهشون میگن yes no question. اول فعل میاد verb. حالا فعل انواع مختلفی داره، یا فعل کمکیه auxiliary verb، یا فعل مودال هست modal verb یا modal auxiliary verb. اسمش هر چی که باشه بالاخره فعله. مثلا am, is, are که این ستا که گفتم اشکال مختلف فعل be هستند. و دیگه چی؟ do, does, have, has, can, will و انواع دیگه که تعدادشون زیاده. کم کم تمام اینا رو توی متن‌ها می‌بینیم و با هم بررسی می‌کنیم. بعد از فعل فاعل، subject، بعدش هم ادامه سوال که ادامه سوال میتونه یه فعل اصلی هم توش باشه هم میتونه نباشه. تنها موضوعی که باید یاد بگیرید و حواستون بهشون باشه اینی که فعل کمکی یادتون نره. بقیه‌ش رو به صورت خودکار رعایت میکنید. فاعل و مفعول و فعل اصلی و اینا همه خودتون بعد از چند تا جمله به صورت خودکار متوجه میشید که باید استفاده کنید. حالا یه چیزایی هست که اصلا مهم نیست اسمشون چیه، مثل I, you, he, she, it, we, you و they. اینا ضمیرن. به جای فاعل جمله می نویسیم که دیگه نخواهیم اسم اون فاعل رو تکرار کنیم. بهشون میگن ضمایر فاعلی، ولی اسم اینا توی این دوره ما اصلا مهم نیست. حالا برای اینا مالکیت رو بخوایم بیان کنیم دو مدل میتونیم این کار کنیم. فعلا I رو بررسی میکنیم. چند تا مثال براش میزنم. میخوام بگم من یه ماشین دارم، میگم I have a car. میخوام بگم ماشینم سبزه، میگم My car is green. I تبدیل شد به my. میخوام بگم اون ماشین مال منه. That car is mine. پس سه تا چیز یاد گرفتیم. I, my و mine که دوتا آخریش برای مالکیت استفاده میشه با معنی های مختلف. دیدید دیگه، یکیش میشه
ماشینم، یکیش ماشینه مال منه. حالا همینو با you تمرین میکنیم. You have a car. Your car is green. That car is yours. پس 3 تا چیز دیگه یاد گرفتیم. You, your و yours که بازم 2 تا آخریش میگم برای مالکیت استفاده میشه با معنی‌های مختلف. یکیش ماشینت، یکیش ماشینه مال توه. تمام اینا بازم براتون تکرار میشه، اصلا نگران نباشید. حالا گفتیم توی سوالها فعل کمکی اول میاد، بعد فاعل یا همون سابجکت و بعد ادامه سوال که ادامه سوال یا فعل توش هست یا نیست. توی متن ما ادامه سوال دیگه فعل نداره. ادامه سوال درباره مالکیت پرسیده. Your handbag. 2 جور میشه این سوال رو پرسید با توجه به همون چیزایی که بررسی کردیم که گفتم اسمشون هم مهم نیست. Is this your handbag? Is this handbag yours? معنی جفتش یکیه. یا Is this my car? Is this car mine? اینا هم یکیه معنیشون. توی سوالها اگر از این مجموعه که روی صفحه دارم نشون میدم استفاده کنی اسم بعدش میاد. اگر از این مجموعه زیریش استفاده کنی اسم قبلش اومده. توی سوالها رو گفتم ها. البته یادتون باشه این که کدوم رو استفاده میکنید فرقش توی تأکید شماست. یعنی اگه بگید Is this my car میشه این ماشین منه، تأکید شما روی این ماشینی هست که داری بهش اشاره میکنی. اگه بگی Is this car mine این تأکید شما روی مالکیتتون هست، یعنی این ماشین مال منه. حالا بحث تأکید داشتن و اینا رو خیلی درگیرش نشید و سطحتون بره بالاتر اینا رو براتون تکرار میکنم. نیاز به حفظ کردن هم نداره، چند تا مثال که به مرور ببینید خودتون اینا رو متوجه میشید. Pardon یه روش مؤدبانه برای اینکه بگی یه بار دیگه بگو متوجه نشدم و دقت کنید تون صداش هم به حالت سوالی بوده. Pardon Yes it is یه جمله کامله. جملات کامل فاعل بعدش فعل. It is فاعل فعل یه جمله کامله. Whose handbag is it? یه سری سوال هم هستن اولشون با یه کلمه سوالی شروع میشه که اولش WH داره. دیگه مثل قبلی ها جوابشون فقط آره و نه نیست. حواستون هم باشه H نداریم ما توی انگلیسی. H E F G H. از این کلمات سوالی که با WH شروع میشن یکیش whose هست. برای سوال درباره مالکیت استفاده میشه. بعد از whose حتما اسم میاد. اسم اون چیزی که میخواید مالکش رو بدونید. Whose handbag is it؟ این کیف مال کیه؟ handbag که به اینا میگن که دارید رو صفحه میبینید. به این سوال شما جواب بدید اگر بلدید. اگر هم بلد نیستید تا آخر درس ببینید و دوباره که برگردید مرور کنید حتما میتونید جواب بدید. My coat and my umbrella, please. Here is my ticket. Thank you, sir. Number 5. Here's your umbrella and your coat. This is not my umbrella. Sorry, sir. Is this your umbrella? No, it isn't. Is this it? Yes, it is. Thank you very much. یه سری اتاقا هستن توی ورودی بعضی از ساختمونا مثل سینماها یا رستورانها بهشون میگن کلوک روم که کت، کلاه یا چتر تو میدی و یه شماره‌ای بهت میدن تا موقع برگشت اون شماره رو بدی و پسشون بگیری وسایلتو. حالا این مرده رفته که پس بگیره. Here is وقتی استفاده میکنید که دارید یه چیزی رو تحویل کسی میدید. اینجا فیشش رو که داشته تحویل میداده میگه. بعدش هم مسئول اونجا که خواسته کت و چترشو برگردونه از همین اصطلاح استفاده کرده ولی به صورت مخفف شده نوشتم. هر جایی که شما اپاستروفی و اس دیدید یا مخفف is هست یا مخفف has و یا اس مالکیته. فعلا با has و اس مالکیت کاری نداریم. Here is تبدیل شده به here's. حالا اونجا که گفته here is my ticket خب این فیشش یه دونه است دیگه واسه همین از is استفاده کرده. ولی بعدش اون مرده که اومده هم کت و هم چترشو بهش پس بده چرا نگفته here are گفته here is.
چترش و کتش 2 تای دیگه. ببینید همش بستگی به اون موقعیت اون لحظه داره. اگه کت و چترشو جفتشو با هم گرفته توی دستش و بهش میده، باید بگه Here are your coat and your umbrella. بفرمایید هر دوتاشون با هم. ولی اگه اول از بالای کمد کتشو بده، بعد بیاد از پایین کمد چترشو بده، میگه Here's your coat، بعدش هم میگه And here is your umbrella. و توی این موقعیت دومیه میتونه Here is دوم رو فاکتور بگیره و مثل همین جمله که توی متن هست بگه Here's your coat and your umbrella. خب جملات منفی. برای اینکه یه جمله رو منفی کنیم توی زبان انگلیسی خیلی ساده بهش not اضافه میکنیم. سوالها رو هم میتونیم باهاش منفی کنیم که فعلا سوال منفی رو کاری باش نداریم، جلوتر بررسیشون میکنیم. بقیه نکات این متن مثل قبلی میمونه. Is this your umbrella؟ و بعدش که گفته Is this it؟ این it منظورش همون your umbrella هست که دیگه نخواسته پشت سر هم تکرارش کنه، چون جملهش دقیقاً مثل قبلی و تکراری میشد. جملات سوالی yes no question، فعل، فاعل و بقیه جمله ترتیبش اینجوری بود: فعل، فاعل، ادامه جمله. حالا توی متن قبلی بقیه جمله دیگه فعل نداشت و درباره مالکیت پرسیده بود. Is this your handbag؟ اینجا هم دقیقاً همونه. Is this your umbrella؟ یا اینکه ضمیر میتونه به جاش بیاره Is this it؟ جمله آخر هم Thank you very much. این یه جمله کامله، یعنی فاعل و فعل داره، اما فاعلش که I بوده پنهان شده. اصلش این بوده I thank you very much، ولی هیچ وقت اون I رو دیگه نمیارن، همیشه حذفش میکنن. Thank you. Does the man get his umbrella back? خب بازم میبینید که یک سوال yes no question هست و نکته مهمش اینه که باید با یه فعل شروع بشه. یکی از انواع فعل کمکی هم do یا does بود که براتون اون اول درس خوندم. چون درباره یک مرد داره سوال میپرسه از does استفاده کرده. اگه چند نفر بودن میگفت do they. و اینکه وقتی does توی جمله هست ببینید دیگه فعل اصلی جمله اس سوم شخص نمیگیره. چون درباره یک مرد داره صحبت میکنه فعل باید اس سوم شخص بگیره دیگه، اما does و doesn't دزدن، اس فعله رو میدزدن. یعنی اگه does و does not توی جمله بود دیگه فعل اس سوم شخص نمیگیره. حالا همون نکته‌ای که گفتم جملات سوالی yes no question، فعل، فاعل و بقیه جمله تا الان دیگه فعل اصلی نداشت، هی درباره مالکیت میپرسید. اما اینجا میبینید که بقیه جمله یه فعل دوم یا فعل اصلی هم داره علاوه بر اون فعل کمکی که اول اومده. حالا یه موضوع جالب، یه فعل اینجا میبینید get back یعنی پس گرفتن، اما مثل یه فعل ساده نیست، بهشون میگن phrasal verb. حالا اسمش اصلا مهم نیست. یه فعلیه که تنها نیست، بهش بگیم فعل دو تیکه هستن. این فعل‌های دو تیکه یه فعل اصلی توشون هست به اضافه یه پارتیکل که بازم اسمش مهم نیست، بهش میگیم اون تیکه دومش. پس این فعل‌های دو تیکه یه فعل اصلی داره با یه تیکه‌ای که بهش چسبیده. نکتهشون اینجاست که بعضی از این فعل دو تیکه ها رو میشه از هم جدا کرد، بعضی ها رو اصلا نمیشه و باید انقدر توی متن‌ها ببینیدشون تا یادشون بگیرید. نه حفظ کنید و نه دنبال قانون خاصی باشید، فقط باید چشم و گوشتون بهش عادت کنه. اینجا که گفته get back از اونایی است که میشه جداشون کرد. خب حالا فعل نیاز به فاعل داره دیگه، برای اینا یا فاعلشون بینشون میاد، گفتم چون میشه از هم جداشون کرد، یا اینکه آخرش میاد. Get something back. Get my car back. Get back something. Get back my car. که البته اگه بینش بیارید خیلی مرسومتر و قشنگتره، اما خب هر دوتاش درسته. ولی یادتون باشه اگه به جای فاعل خواستید از ضمیرش استفاده کنید، یعنی همون چیزایی که براتون توضیح دادم، گفتم ضمایر فاعلی بهشون میگن که اسمشون هم ولی مهم نیست، اگه از اینا خواستید استفاده کنید دیگه حتما باید وسطش قرار بگیره و نمیتونه آخرش بیاد. Get it back، ولی get back it دیگه غلطه، اینجوری نگید،
چون گفتم که اگه از ضمیر استفاده میکنید آخرش نمیتونید بیارید، فقط باید وسطش بیاد. حالا شاید بگید که خب اون فعل دو تیکه هایی که نمیتونیم اصلا جداشون کنیم چی؟ اونجا ضمیر آخرش میتونه بیاد؟ آره دیگه، برای اونا میتونه، چون نمیشه جداشون کرد دیگه، چاره دیگه نداریم، فقط آخرش میارید. ولی الان به اونا کاری نداریم، بعداً به اونا میرسیم. ببینید یه سری کتابا هستن که تیترشون هست In Use. شاید شنیده باشید. یکی از این کتاب‌ها فقط اختصاص داده شده به همین phrasal verb ها. اسمش هست Phrasal Verbs in Use. و یادتون باشه این کتاب‌ها برای اینی که خودتون بگیرید و به صورت شخصی بخونیدش. اصلا نیاز به درس دادن نداره که دوره برید براش. هدف این کتاب‌ها خیلی واضح و مشخصه و اگه حالا نیاز داشتید توی یه ویدیو براتون نحوه خوندن هر کدوم از این کتاب‌های این یوس رو توضیح میدم که خودتون اونا رو بخونید. حالا واسه جواب دادن به این سوال فقط نگید yes یا no، یه کمی کاملش کنید. برای جواب به سوال‌ها از فعل کمکی که داخل همون سوال استفاده شده استفاده کنید تا جوابتون کاملتر بشه. مثلا yes he does یا no he does not، یا یه کمی کاملتر no he does not get his umbrella back. Good morning. Good morning, Mr. Blake. This is Miss Sophie DuPont. Sophie is a new student. She is French. Sophie, this is Hans. He is German. Nice to meet you. And this is Nayako. She's Japanese. Nice to meet you. And this is Chang-woo. He's Korean. Nice to meet you. And this is Lu Ming. He's Chinese. Nice to meet you. And this is Xiao Hui. She's Chinese too. Nice to meet you. وقتی دو تا حرف T و Y پیش هم قرار میگیرن توی دو تا کلمه جدا و یعنی اول T میاد و بعد Y میاد، برای راحتی اون رو چ تلفظ میکنیم. مثلا nice to meet you میشه nice to meet you. مثالهای بیشتر فعلا نمیزنم تا بعداً بهشون میرسیم و گسترده اینا رو بررسی میکنیم. تأکید این متن روی چی هست؟ ببینید مثلا کلمه French هم میتونه اسم باشه و هم میتونه صفت باشه. اگه اسم باشه منظورش زبان فرانسوی هست، مثلا I speak French. یا اگه بگیم The French منظورش مردم فرانسه هست، The French. اگه صفت باشه میشه مثل A French Dictionary، دیکشنری فرانسوی. اینجا توی متن همشون صفت هست و نشون میده اهل کجا هستن اینا، ملیتشون رو میگه، nationality. توی اینترنت که سرچ کنید میتونید اسم کشورهای مختلف و ملیت مردمشون رو به انگلیسی ببینید. مثلا اینجا اول اسم کشور رو میگم، بعد ملیت nationality. France French، Germany German، Japan Japanese، Korea Korean، China Chinese. China, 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 China. بعضی وقتا زبانی که حرف میزنن هم فرق میکنه و یه کلمه متفاوت داره. مثلا کشور United Kingdom، ملیت یا nationality British و زبان English. یه سوال جالب، وقتی میخواید بپرسید این ماشین برند و مدلش چیه میپرسید What make is it? What make is it? جوابش هم میشه مثلا It's a Toyota Corolla. Is Chang-woo Chinese? I am a new student. My name's Robert. Nice to meet you. My name's Sophie. Are you French? Yes, I am. Are you French too? No, I am not. What nationality are you? I'm Italian. Are you a teacher? No, I'm not. What's your job? I'm a keyboard operator.
What's your job? I'm an engineer. یه نکته دیگه درباره تلفظ. وقتی کلمه‌ای با حرف اس شروع شد، شما نخونیدش اس، بخونید س. یعنی اینجا student نیست، درستش هست student. دوباره اینجا اپاستروفی و اس هست که گفتم مخفف is هست. My name's Robert. My name is Robert. به اینا میگن contraction یا مثلا I am میشه I'm. تو همینجا هم داریم. جلوتر درباره ملیتش پرسیده What nationality are you؟ کجایی هستی؟ یا میشد بگه What is your nationality؟ فرقش با Where are you from چیه؟ این آخری یعنی Where are you from میخواد بدونه کجا زندگی میکنی و یکم سوالش کلی تره. ولی اولی که درباره ملیت پرسیده میخواد بدونه قانوناً سیتیزن کجا هستی. خب یه ذره جلوتر کیبورد اپراتور کسی هست که اطلاعات و دیتا وارد سیستم میکنه و دسته‌بندی و مرتبشون میکنه برای ثبت و نگهداری. یکی از مترادفاش هم میشه دیتا انتری اپراتور. برای اینکه بگی شغلت چیه از I'm استفاده میکنی. I'm a teacher. I'm a doctor. I'm a nurse. یا he is a doctor. She is a nurse. یه نکته مهم دیگه. پسره که سوال پرسیده صداش موقع پرسیدن جوریه که تأکیدش روی جاب هست. گفتم اول درس که صداتون آخر سوالها میره بالاتر معمولاً. ولی خب دختره که پرسیده چون منظورش این بوده که حالا شغل تو چیه؟ صداش هم فرق داره و میگه What's your job؟ علاوه بر بالا بردن صدایی که مربوط به جملات سوالی هست روی اون کلمه هم که تأکید داره استرس بیشتری گذاشته. What's your job؟ همیشه نفر اولی که میپرسه بلندی و تأکید صداش فرق داره با نفر دومی که همون سوالو میپرسه. این تغییر تون صداتون گفتم اول درس بهش میگن intonation و خیلی صحبت کردن شما رو جذاب میکنه. What is Robert's job? Hello, Helen. Hi, Stephen. How are you today? I'm very well, thank you. And you? I'm fine, thanks. How is Tony? He's fine, thanks. How's Emma? She's very well, too, Helen. Goodbye, Helen. Nice to see you. Nice to see you too, Stephen. Goodbye. خب اینجا که پرسیده and you این میتونیم بگیم کوتاه شده این دوتا سوال میتونسته باشه. مثلا and how are you یا and how about you؟ تو چطوری یا تو چطور؟ دوباره اینجا contraction میبینید یعنی how is شده how's و he is شده his. کوتاهشون کرده. جواب nice to meet you این یا خودش میشه به همراه یه to که آخرش میارید TOO. Nice to meet you too. یا اگه خیلی غیر رسمی بخواید جواب بدید فقط میگید you too. برای جواب این جمله نگید me too ها، این اشتباهه. جوابش میشه you too. Nice to meet you, you too. و دقت کنید دوباره T و Y پیش هم اومدن. برای همین به جای اینکه بگید nice to meet you میتونید بگید nice to meet you. خیلی شیکتر و روونتره. How is Emma? Whose shirt is that? Is this your shirt, Dave? No, sir. It's not my shirt. This is my shirt. My shirt's blue. Is this shirt Tim's? Perhaps it is, sir. Tim's shirt's white. Tim, Yes, sir. is this your shirt? Yes, sir. Here you are. Catch. Thank you, sir. خب دوباره سوالی که جوابش yes یا no نیست یعنی yes no question نیست و یه دونه WH question هست. درباره مالکیت چیزی که میخواید بپرسید از whose استفاده میکنید و بعد از whose حتما اسم میارید، اسم اون چیزی که میخواید مالکش رو بدونید.
بعدش که گفته Is this your shirt میتونست بگه Is this shirt yours. اگه از your استفاده کنه اسم بعدش میاد، ولی اگه از yours استفاده کنه اسم قبلش اومده. اسم اینجا کلمه shirt هست. خط بعدش که گفته It's not my shirt اینم میتونست بگه It's not mine یا That shirt is not mine. اینا رو اول درس گفتم بهتون، هر دوش برای مالکیت به کار میره. و برای منفی کردن جملات هم خیلی راحت بهش not اضافه میکنید. خط بعدش گفته My shirt's blue میتونست بگه Mine's blue یا Mine is blue. مال من آبیه. کلمه shirt رو حذف کرده. اینجا که گفته Tim's اینجا اپاستروفی s دیگه contraction نیست، یعنی این مخفف تیم is نیست. اینجا اسم مالکیت هست. میشد بگه Is this Tim's shirt؟ اولی میشه آیا این پیراهن مال تیمه؟ دومی میشه آیا این پیراهن تیمه؟ جواب اینا هم میشه به شکل‌های مختلفی بگید. Yes, it's Tim's. آره مال تیمه. Yes, it's Tim's shirt. آره پیراهن تیمه. Yes, it's his. آره مال اونه. تو جمله بعدیش اپاستروفی اس اولی برای مالکیت هست و دومیش contraction یعنی مخفف شده هست. Tim's shirt's white. Tim's shirt is white. بیایید دوباره یه مرور داشته باشیم به اول درس. اسماشون هم گفتم کاری نداریم. 2 تا ستون آخری که اینجا دارید میبینید برای مالکیت هست. الان فقط با ستون وسطی کار داریم. بعد از همه اینها اسم میارید. در واقع میشه گفت اسم بعد از همه اینا میاد. My shirt پیراهن من. Your shirt پیراهن تو. اگه اسم شخصم بخواید بگید به آخرش اپاستروفی s اضافه میکنید. John's shirt پیراهن جان یا his shirt پیراهنش. Perhaps میشه شاید. میگه perhaps it is شاید هست. Here you are مثل here is your ticket میمونه. تو متن دوم داشتیم. وقتی استفاده میکنید که دارید یه چیزی رو تحویل کسی میدید. بعدش اینجا که گفته catch معنی خود کلمه catch میشه گرفتن. این که اینجا گفته منظورش اینه که میخوام پرتش کنم سمتت، آماده باش و بگیرش. وقتی میخواید توپی یا چیزی با دست سمت کسی پرت کنید قبلش میگید catch بگیرش. Whose shirt is white? برای جواب دادن به این سوال استفاده از اسم مالکیت یادتون نره. What color's your new dress? It's green. Come upstairs and see it. Thank you. Look, here it is. That's a nice dress. It's very smart. My hat's new too. What color is it? It's the same color. It's green too. That is a lovely hat. خب دوباره WH question و این دفعه با کلمه what و ببینید contraction رو همه جا میشه استفاده کرد. What colors یعنی what color is. برای جملات سوالی که با what شروع میشن مثل سوالهایی که جوابشون yes یا no بود فعل کمکی یادتون نره. حالا این دوتا جمله که اینجا نوشتم هر دوتاش از نظر گرامری درسته. What color is your dress? What is the color of your dress? اما اولی نرمال تره. چرا؟ ببینید حتی تو فارسی هم داریم دیگه. اگه بگید لباست چه رنگیه این نرمال تره از این که بگی رنگ لباست چیه. Come upstairs یعنی بیا بالا. مثلا یه طبقه بالا هم دارن میگه بیا بالا. برعکسش هم میشه come downstairs بیا پایین. یه نکته خیلی مهم بهتون بگم که باید همین اول راه که هستید بلد باشید. وقتی یه کلمه رو توی دیکشنری سرچ میکنید، چه دیکشنری آنلاین و چه دیکشنری فیزیکی یعنی کتابی، نحوه تلفظ اون کلمه رو 2 مدل بهتون یاد میده. همین که یه دونه علامت اسپیکر کنارش هست کلیک میکنید و اون کلمه رو براتون میخونه،
یه روش دقیق‌تر دیگه هم استفاده از حروف مخصوصی به اسم فونتیک هست، فنریک. حالا فرض کنید کلمه use رو شما سرچ کردید. میبینید که هم علامت اسپیکر هست اینجا، هم روبروش با حروف مخصوصی به شما گفته باید چجوری تلفظش کنید. حالا بررسی کامل این حروف باشه برای یه فیلم جدا، چون طولانی میشه، خیلی زیادن. این کلمه رو ببینید، زیرش نوشته که فعل هست و وقتی تلفظش رو بشنوید یا این فونتیک ها رو ببینید متوجه میشید که خونده میشه use. این فعل هست و تلفظش میشه use. ولی یه کمی که توی دیکشنری بیاید پایین‌تر میبینید که یه قسمت دیگه هم داره که یه جا هم زیر این کلمه نوشته اسم. پس هم میتونه به عنوان فعل استفاده بشه، یعنی استفاده کردن، یا اینکه میتونه اسم باشه، معنیش میشه استفاده. اما نکته مهمش اینه که تلفظش رو اگه بشنوید یا ببینید متوجه میشید که خونده میشه use. پس فعلش میشه use، استفاده کردن، اسمش میشه use یعنی استفاده. این اولین نکته مربوط به تلفظ هست که میخوام خیلی بهش دقت کنید. نکته دوم، بعضی از کلمه ها که بلندتر هستن، مثلا کلمه permit، بازم هم میتونه فعل باشه هم میتونه اسم باشه، اما اینجا تغییر تلفظش مربوط به استرسی میشه که روی کلمه میذارید. یعنی مثل قبلی صداهای متفاوت ندارن، مثل use و use. اینجا استرس جابجا میشه. استرس چی هست اصلا؟ ببینید بعضی وقتا این علامت رو که دارم نشون میدم توی فونتیک ها میبینید، بهش میگن the raised mark و درست قبل از بخشی از کلمه قرار میگیره که شما موقع تلفظ باید بهش استرس بدید و محکمتر بیانش کنید و این استرس واقعا موقع صحبت کردن مهمه و بعضی وقتا جابجا کردنش ممکنه معنی کلمه رو تغییر بده. مثلا همین permit که مثال زدم، اگه فعل باشه استرس قسمت دوم کلمه هست، permit یعنی اجازه دادن. اگه اسم باشه استرسش میاد قسمت اول کلمه، permit یعنی اجازه. permit اجازه دادن، permit اجازه. حالا همیشه هم این استرس باعث تغییر معنی نمیشه. شما همیشه باید استرس کلمات رو رعایت کنید. مثلا کلمه‌ای که تو همین درس داشتیم upstairs، استرس قسمت دوم کلمه هست، upstairs. نمیگید upstairs، میگید upstairs. خب برگردیم به متن خودمون. Here it is یعنی اینهاش یا اینجاست، ببینش here it is. There it is اینم همین معنی رو میده، یعنی اونهاش یا اونجاست. There it is. تا الان چند تا جمله با کلمه here دیدیم. Here it is وقتی میخوای یه چیزی رو نشون کسی بدی یا مثلا دنبال چیزی بودی یه دفعه میگی اینهاش پیداش کردم. Here it is. Here you are وقتی میخوای چیزی رو به کسی تحویل بدی. و اینکه here is your key یا here is your ticket اینم همین معنی رو میده، فقط اسم اون شی رو هم میگی. میشه بگیم همشون برای تحویل دادن یا نشون دادن چیزی به کسی هست. smart یه صفت هست و گفتم smart نیست، smart تلفظ درستشه و برای لباس که استفاده میشه معنیش میشه خیلی شیک و تر و تمیز و مجلسی. کلمه to T-O-O اگه آخر جمله بیاد معنی همچنین میده. I wanna go to منم میخوام باتون بیام یا منم میخوام برم. یا اگه قبل از یه صفتی بیاد معنی خیلی میده. The coffee is too hot قهوه خیلی داغه. و وقتی دو تا چیز رو مقایسه میکنید و میخواید بگید که شبیه به هم هستن از the same استفاده میکنید و اون the رو هم حتما باید استفاده کنید باهاش. We have the same phone این یعنی موبایل من و موبایل شما مثل همن و یعنی یه برند و یه مدل هستن. اگه کلمه phone رو جمع ببندی و بگی We have the same phones این یعنی من مثلا 5 تا موبایل دارم، شما هم 5 تا و دقیقاً همون 5 تایی که من دارم شما هم دقیقاً همونا رو داری. They live in the same house این یعنی توی یه خونه با هم زندگی میکنن. What color is Anna's hat? این اس مالکیت هست.
Are you Swedish? No, we are not. We are Danish. Are your friends Danish too? No, they they aren't. aren't. They are Norwegian. Your passports, please. Here they are. Are these your cases? No, they aren't. Our cases are brown. Here they are. Are you tourists? Yes, we are. Are your friends tourists too? Yes, they are. That's fine. Thank you very much. کشور سویدن. nationality یا همون ملیت سویدیش. کشور دنمارک. ملیت دینیش. دقت کنید دینیش. نروژ نرویجن. نروژ نرویجن. و اینکه aren't بازم contraction هست و مخفف are not هست. Here they are. قبلا داشتیم here it is، اون برای یک چیز بود، ولی الان درباره چند تا پاسپورت داریم حرف میزنیم، برای همین they و are. اینم یعنی بفرمایید و میدی به مأموری که داره میپرسه و جمله بعدش هم که دوباره گفته here they are، این دفعه دیگه داره اشاره میکنه به چمدوناشون، میگه اینهاشون. پس هم برای وقتی که داری چیزی رو به کسی تحویل میدی این ساختار رو استفاده میکنی و همین که میخوای اشاره کنی به چیزی بگی اینهاش. همین که دنبال یه چیزی داشتی میگشتی مثلا و وقتی پیداشون میکنی اینو میگی here it is یا here they are. case میشه چمدون. دقت کنید به موضوع contraction. نمیتونید دو تا با همدیگه یه جا داشته باشید. یا میگید they aren't یا they're not. یا میگید it isn't یا it's not. نمیتونید اینا رو ترکیب کنید پیش هم بیارید. تمام سوالات اینجا yes no question بودن. آخر هم که گفته that's fine یعنی پاسپورت ها رو چک کرد و مشکلی نبود، میگه که برید that's fine. یادآوری این درس کاربرد افعال am is و are هست، هم جملات معمولی و هم جملات سوالی. اینجا نوشتم براتون، خودتون ببینید دیگه، خیلی ساده است که کدوم برای کدوم استفاده میشه. Is there a problem with the customs officer? Customs اونجاییه که چمدوناتون چک میشه توی فرودگاه. این سوال دو تا معنی میتونه داشته باشه. یکیش میشه آیا اون مأموره داره براتون مشکل درست میکنه، مثلا توهینی چیزی میکنه، یا اینکه آیا یه مشکلی مربوط به چیزی که داره چک میکنه هست، که خب منظور این سوال اینجا با توجه به متن دومی هست. خب یه نکته جالب دیگه، یه کلمه مثل problem اینو در نظر بگیرید، میشه به حالتهای مختلف به همراه کلمات دیگه ازش توی جمله استفاده کرد. مثلا a problem with، deal with a problem، tackle a problem، address a problem، solve the problem of، run into a problem و خیلی ترکیبای دیگه که الان اصلا به معنیاشون کاری نداریم. به اینا میگن collocations، یعنی اینا همه collocation های با کلمه problem هستن. خیلی ترکیبای زیاد دیگه هم هست که شما میبینید با کلمات مختلف که بازم بگم برای یاد گرفتنشون باید فقط توی متنها و جمله ها اینا رو ببینید تا باهاشون آشنا بشید. اصلا دنبال حفظ کردن نباشید، همینجوری به مرور که داخل متن ببینید اونا رو یاد میگیرید. یادتونه گفتم یه سری کتابا هست با عنوان in use که یکیش بود phrasal verbs in use. حالا از همون سری کتابا collocations in use اینم هست که تأکید میکنم این سری کتاب ها برای اینه که خودتون بگیرید و به صورت شخصی بخونیدش. اصلا نیاز به درس دادن نداره که دوره برید براش. هدف این کتاب ها خیلی واضح و مشخصه که گفتم حتما توی یه فیلم براتون نحوه خوندن هر کدوم از این کتاب های in use رو میگم که خودتون اونا رو بخونید. Come and meet our employees, Mr. Richards. Thank you, Mr. Jackson. This is Nicola Gray. And this is Claire Taylor. How do you do?
Those women are very hard working. What are their jobs? They're keyboard operators. This is Michael Baker, and this is Jeremy Short. How do you do? They aren't very busy. What are their jobs? They're sales reps. They're very lazy. Who is this young man? This is Jim. He's our office assistant. کلمه employee کسی هست که کار میکنه برای employer، یا میشه بگیم employer کسی هست که employee رو استخدام کرده. employee و employer. برای معرفی اشخاص هم میتونید از this is و that is استفاده کنید. توی این متن دیدید. How do you do? How do you do? یه مدل سلام دادن رسمی هست به افرادی که اولین بار دارید اونا رو میبینید. woman به یک زن میگن. چند تا زن رو میگن women. به تلفظشون دقت کنید. woman, women. hard working دو تا کلمه رو به هم چسبونده و یه صفت ترکیبی درست کرده. بهشون میگن compound adjective. پس یه صفت هست. کسی که خوب کار میکنه، سخت کوشه، hard working. توضیحات تکمیلی این صفات ترکیبی مربوط به دوره‌های بالاتر از این سطح میشه که اونجا کامل توضیحشون دادم براتون. چند تا درس قبلی داشتیم What is your job؟ الان داریم What are their jobs؟ شغلای اونا چیه؟ busy میشه شلوغ. حالا یا مثلا سرت شلوغه و کلی کار داری، یا مثلا یه رستوران یا سینمای شلوغ. جفتش میشه busy. به این دوتا کلمه که نوشتم براتون حواستون باشه. هر دوشون به یک شکل خونده میشه، فقط نوشتنشون فرق داره. They're in their house. They're in their house. یعنی they are in their house. و اینکه that house is theirs. این دومی هم باز برای مالکیت هست. فقط گفتم برای بالایی their اسم بعدش میاد، برای این پایینی theirs اسم قبلش اومده که اصلا نیاز به حفظ کردن اینا هم نیست. چند بار که تمرین کنید از روی صدای جمله متوجه میشید که چی باید بگید. و کلمه there اینم دقیقا تلفظش با این دوتا یکیه که معنیش میتونه باشه اونجا. there. sales rep میشه کسی که نماینده فروشه و مخفف کلمه sales representative هست و یک کلمه مترادف براش sales person هست. sales person، sales rep، sales representative. دوباره اینجا جمله سوالیه WH question با کلمه who، معنیش میشه چه کسی، که تنها چیزی که حواستون باشه اینه که فعل کمکی یادتون نره. چند تا کلمه سوالی که WH دارن تا الان یاد گرفتید، مثل whose، what، مثل what color و who. البته کلمه how این هم جزء کلمات سوالی WH question به حساب میاد، با اینکه اولش WH نداره. سوال پنجم این درس، یعنی سوالی که مربوط به متن پنجم میشد، یه سوالی بود که با how شروع شده بود. اگه برگردید ببینید متوجه میشید. اینم گفتم جزء سوالهای WH question هست، با اینکه کلمه سوالیش اولش WH نداره. how. office assistant مثل همون منشی میمونه. What are Michael Baker and Jeremy Short's jobs? ببینید یه نکته جالب. مایکل بیکر و جرمی شورت جفتشون شغلاشون یکیه، مثل همه. برای همین بعد از اینکه اسم هر دو رو گفته، یه دونه اسم مالکیت آخرش برای هر دوشون گذاشته. حالا اگه میگفت What are Michael Baker's and Jeremy Short's jobs؟ این برای وقتی بود که هر کدوم شغل متفاوتی توی دفتر داشتن، شغل این و شغل اون. و یه نکته دیگه، در هر دو صورت ما jobs یعنی به صورت جمع استفاده میکنیم و اول سوال هم از are استفاده کردیم، چون حتی اگه هر دو شغلاشون هم شبیه به هم باشه، اما بالاخره درباره دو تا شغل داریم حرف میزنیم.
با اینکه هر دوتاشون یه اسم داشته باشن سمتشون، ولی 2 تا شغله. واسه همین jobs. What are their jobs? What's the matter, children? We're tired. And thirsty, Mom. Sit down here. Are you all right now? No, we aren't. Look, there's an ice cream man. 2 ice creams, please. Here you are, children. Thanks, Mom. These ice creams are nice. Are you all right now? Yes, we are. Thank you. What's the matter؟ یعنی مشکل چیه؟ Tired خسته و thirsty تشنه. این فعل sit down از همون افعال 2 تیکه بود که با هم بررسی کردیم که بهشون میگن phrasal verb. sit down یعنی بشین. یکی که سرپا وایساده بهش میخوای بگی بشین. حالا sit up اینم یعنی بشین، ولی اینو به کسی میگی که خوابیده و میخوای بگی بلند شو بشین. یه معنی دیگه هم داره، یعنی صاف بشین. به کسی میگن که قوز کرده پشت صندلیش میگن صاف بشین، sit up. باز یه معنی دیگه هم داره که میشه تا دیر وقت بیدار موندن، مثل stay up late. حالا اینا همه رو تو درسای بعدی میارم، فقط خواستم با این phrasal verb جدید آشنا بشید. Are you all right؟ یعنی حالت خوبه؟ توی این متن جوابهایی که به سوال yes no question داده شده رو میبینید. Yes we are. No we are not. گفتم بهتون برای جواب دادن میتونید از فعل کمکی که داخل خود سوال میبینید استفاده کنید تا جوابتون کامل تر بشه. این متن و 1-2 تا بعدی داره درباره this, that, these, those صحبت میکنه، برای اشاره به دور یا نزدیک، هم از نظر مکانی و هم میتونه از نظر زمانی باشه. 2 تاش برای اشاره به چیزهای مفرد و 2 تاش برای جمع به کار میاد. This book is my favorite book. این کتاب مورد علاقه منه. یا میتونید اسم بعدش هم حذف کنید و به عنوان ضمیر استفاده کنید ازش. This is my favorite book. این کتاب مورد علاقه منه. دارید اشاره میکنید بهش. That car is mine. اون ماشین مال منه. That is mine. اون مال منه. در حالی که دارید ماشینتون رو نشون میدید اینو میگید. حالا برای چند تا چیز، یا نزدیک هستن یا دور. These books are great. این کتابا عالی هستن. These are great books. اینا کتابای عالی هستن. Those chairs are old. اون صندلی ها قدیمی هستن. Those are old chairs. اونا صندلی های قدیمی هستن. Why do the children thank their mother? اولا که یه مدل دیگه از کلمات سوالی که با WH شروع میشن و این یکی باهاش دلیل چیزی رو میپرسن. Why؟ چرا؟ دوباره به استفاده از فعل کمکی دقت کنید. معنی کلمه thank میشه تشکر کردن، یه فعله. این یه سوال خیلی کاملی هست. هم اولش کلمه‌ای با WH داره، هم فعل کمکی داره و همین که ادامه جمله هم یه فعل اصلی هست. چرا گفته the children نگفته children؟ اگه بپرسید why do children thank their mother؟ این منظورتون بچه ها در حالت کلی هست، یعنی اصلا به این متن هم ربط نداره. دارید یه سوال کلی میپرسید که چرا بچه ها از مادرشون تشکر میکنن. حالا که گفته why do the children thank their mother، این دیگه منظورش به بچه های خاصی هست، نه همه بچه ها در حالت کلی. یعنی منظورش اینه که این بچه هایی که الان توی متن دربارشون خوندیم چرا از مادرشون تشکر میکنن. Give me a book, please, Jane. Which book? This one? No, not that one. The red one. This one? Yes, please. Here you are. Thank you. یه کتاب به من بده جین. خب تا الان در مورد یه سری چیزا حرف زدیم که توی ستون اولی هستن.
I, you, he و بقیهشون. اسمشون رو اگه میخواید بدونید به اینا میگن ضمیر فاعلی subject pronoun و دو روش هم برای بیان مالکیت اونا گفتیم که دو تا مجموعه جدا از هم بودن، همین دو تا ستون بعدیش. حالا اون چیزا که گفتیم همون subject pronoun ها اگه بخوان مفعول جمله باشن میرن جزء یه دسته‌بندی دیگه که الان دارید اونا رو همشون رو توی این ستون چهارم میبینید. خب حالا دقت کنید، من به خاطر اینکه آموزشمون کامل باشه بعضی از این اسمها رو بهتون میگم، مثل ضمیر، مفعول، فاعل و از این دست اسمها، و تا جایی که بتونم اینا رو بهتون نمیگم. شما هم یک بار که اسم اینا رو شنیدید و متوجه شدید که منظور من کدوماست دیگه به اسمشون کاری نداشته باشید، چون اگه اینا رو بخواید با اسم حفظ کنید و اینکه چی اول میاد و چی به اضافه چی بود دیگه نمیتونید جمله سازی کنید و روون صحبت کنید. چند بار که تمرین کنید و با آهنگ جملات آشنا بشید دیگه به صورت خودکار تمام اینا رو توی جملاتتون رعایت میکنید. خب توی متن خودمون نمیگه give I a book یا give my a book، میگه give me a book، چون my و mine اونا که برای مالکیت بود اونا هیچی. I هم وقتی استفاده میشه که بخواد نقش فاعل داشته باشه، الان فقط میتونه نقش مفعول رو ایفا کنه. یه کتاب بده به من، تو یه کتاب بده به من. تو فاعله که اینجا پنهان هست و من مفعوله. اینا توضیح تخصصیش بود که اصلا هم مهم نیست، فقط توی متنها باید ببینید اینا رو تا یاد بگیرید و اصلا هم نیاز نیست الان اینا رو حفظ بکنید. Which book؟ کدوم کتاب؟ خب اینجا دوباره از همون سری کلمات سوالی هست که با WH شروع میشن. این هست which یعنی کدوم. وقتی استفاده میکنید که میخواید درباره یه آیتم توی یه مجموعه مشخص سوال کنید. الان یه تعداد کتاب مشخصی جلوشون هست، این پرسیده کدوم کتاب از اینایی که اینجا هست رو میگی. حالا ما انقدر گفتیم افعال کمکی یادتون نره، خب چی شد؟ این الان فعل کمکیش کجاست؟ اصلا فعل نداره. ببینید توی بعضی از سوالها نیازی نیست فعل کمکی بیارید، خیلی موقعیت‌های کمی هستن که حالا وقتی رسیدیم به اونا بررسیشون میکنیم، یکی دو تا موردن. اما بعضی جاها هم توی صحبت‌های روزمره که دارید سوال‌های کوتاه میپرسید که خب از متن یا مکالمتون مشخص درباره چی دارید سوال میپرسید، دیگه سوالتون رو کوتاه میکنید و فعل کمکی رو بیان نمیکنید. یعنی هستش ولی بیانش نمیکنید، پنهانه. یعنی الان توی این موقعیت توی یه محیطی هستن که چند تا کتاب جلوشونه و دختره دیگه نگفته Which book do you want؟ میشه گفت فعل کمکی داره سوالش، ولی اینجا سوالش رو کوتاه پرسیده، چون در مورد یه سری کتابای مشخص و کتابای محدودی که الان در دسترس و جلوشون هست داره میپرسه. بعضی جا هست که اصلا نیازی نیست شما فعل کمکی بیارید که الان موقعش نیست اونا رو توضیح بدم، فعلا به اونا نرسیدیم. فعلا فقط بدونید الان که فعل کمکی نداره این سواله به خاطر اینه که داره ولی کوتاهش کرده سوالشو. یه نکته ساده دیگه هم اینجا داره. This میشه این، that میشه اون که دورتره. حالا this one میشه این یکی، that one میشه اون یکی. خیلی چیز خاصی نیست، تو فارسی هم میگیم دیگه. یا اینجا گفته the red one قرمزه، مثلا the green one سبزه. یا مثلا مامانه میخواد برای بچهش بستنی بخره، میگه کدومو میخوای؟ بچهش میگه the big one بزرگه. و یا مثلا به اون درختا نگاه کن، کدوما؟ اون بلندا those tall ones. و بعدش هم که گفته here you are که یعنی بفرما، اینم تا الان چند بار داشتیم. Which book does the man want? ببینید اینجا مثل همون سوال دختره هست، ولی اون دختره چون همون لحظه پیش خود مرده بود و درباره یه سری کتابای مشخص داشتن حرف می زدن، سوالشو کوتاه کرد. اما اینجا داره یه سوال از شما میپرسه درباره یه موقعیتی که اتفاق افتاده، برای همین سوال رو کامل میپرسه. فعل کمکی داز هم استفاده کرده و بازم داز و دازنت دزدن اس فعله رو میدزدن. ببینید توی این سوال چون داز استفاده کرده دیگه want اس سوم شخص نگرفته، اما شما الان که میخواید جواب بدید دیگه داز نیاز ندارید توی جوابتون دیگه،
برای همین اس سوم شخص فعل یادتون نره. خب یه مروری کنیم به چیزایی که تا الان یاد گرفتیم. 2 مدل سوال یاد گرفتیم، yes no question که جوابشون آره یا نه هست و WH question با کلماتی مثل what, who, whose, why, which. یاد گرفتیم یکی از کاربردهای افعال کمکی برای سوال پرسیدنه. بعضی وقتا توی سوالا علاوه بر فعل کمکی یه فعل اصلی هم داریم، بعضی وقتا هم نداریم. بعضی وقتا فعل کمکی هم نیاز نداریم که البته الان هیچ کدوم الان بررسی نکردیم. الان فقط یاد گرفتیم بعضی جا میشه فعل کمکی رو پنهان کرد، سوالمون رو کوتاه کنیم. یه سری چیزا یاد گرفتیم، بهشون گفتیم ضمیر فاعلی که میشن این ستون قرمزه این جدوله که الان دارید میبینید، که گفتیم اگه بخوایم مالکیت رو براشون بیان کنیم باید از ستون زرد استفاده کنیم. اگر هم این ستون قرمزه بخواد نقش مفعول جمله باشه باید به جاش این ستون سبزه رو بیاریم. بعضی جا هم که شطرنجی هستن فعلا بررسی نکردیم، بعداً اینا هم میبینید. افعال am, is, are برای ضمایر مختلف و همینطور برای اشاره به یک چیز از is و برای چند تا چیز از are استفاده میکنیم. چند تا نکته هم در مورد تلفظ گفتیم و اهمیت استرس کلمات که متوجه شدید داخل دیکشنری چجوری باید استرس ها رو چک کنید. با فریزال ورب ها و کالوکیشن ها آشنا شدید که تو همه درس هامون قطعاً زیاد میبینید ازشون. سوال پرسیدن درباره مالکیت چیزی رو هم با yes no question و هم با WH question بررسی کردیم. در مورد مالکیت چیزی سوال پرسیدن یاد گرفتیم شغل کسی رو چجوری بپرسیم و چجوری جواب بدیم که شغلمون چیه و درباره فرق کشورها با ملیت‌های آدمایی که داخلشون هستن یاد گرفتیم. خب حالا اینجا چند تا تمرین ساده هست که هر کدومشونه که روی صفحه دیدید فیلم رو پاز کنید، برای خودتون انجامش بدید و برید تمرین بعدی. قطعاً همه کلاس ها رو باید چندین بار ببینید و برای خودتون تکرار کنید. پیوسته تمرین کردن و مرور مطالبی که یاد گرفتید یکی از مهمترین المان‌های یاد گرفتن زبان جدید هست. جواب حداقل 5 تا از سوال‌هایی که آخر هر کدوم از متن‌ها دیدید برای من بنویسید. اونایی که فکر می‌کنید براتون سخت‌تر بود یا اینکه احتمال میدید بهشون اشتباه جواب داده باشید رو توی کامنت‌ها برای من بنویسید. من خودم اونا رو می‌بینم و اگه لازم باشه بهتون جواب میدم. یا اگه سوال دیگه‌ای هم داشتید حتما از من بپرسید. اینم از جلسه اول دوره 1 ستاره زبان انگلیسی کاربردی ما. امین بنی جمالی هستم. مراقب خودتون باشید.